به هر حالی که هستی مسلمان شکر بکن. به هر حالی که هستی، مریضی از تو مریضتر هست، فقیری از تو فقیرتر هست، بیچاره‌ای از تو بیچاره‌تر هست. همه این حالت ها وقتی ما در زندگی خود یک بار سر به شفاخانه بزنیم، بریم یک بار در شفاخانه ببینیم، بعد متوجه میشیم خدا به ما چقدر نعمت داده. یک بار سر به محبس بزنیم، داخل محبس بریم ببینیم داخل محبس چی کسانی داخل زندان افتاد.